چی شده؟ انگار خوشحالی. نمیدونی چقدر خوشحالم. از کی منتظرم که ندیم بره و بیام بهت مژده بدم. چشمت روشن باشه. ازم نمیپرسی چی شده؟ چه فرقی میکنه؟ مهم اینه که تو خوشحالی. یعنی خوشحالی من برات مهمه؟ عزیزت که خوشحال باشه، خب معلومه که آدم خوشحال میشه. اینجوری حرف نزن. بیشتر از این نمیتونم سعادتمند باشم. فردا مامانم میاد. واقعا؟ این که خبر خوبیه. تو هم میبینیش؟ آره. چی شده که میخواد بیاد؟ اتفاق مهمی افتاده؟ آره اتفاق مهمیه. چیه؟ برای دیدن تو میاد. تصمیم خیلی خوبی گرفتی. شاد و خوشبخت باشی. بیشتر از دعا به بخششتون نیاز دارم زنداداش. میدونم که خیلی ناراحتتون کردم. خدا رو شکر که اینو فهمیدی. بخشیدن که کار خدای بزرگه. من اصلا ازت ناراحت نیستم. اینو بگیر دخترم. این چیه؟ طلاهات عزیزم، حواست بهشون باشه. یادت باشه که احترام تو خونه شوهر به خاطر همین طلاهاست. طلا بزرگترین پشتوانه یه دختره. خیلی مراقبشون باش. فهمیدی؟ درست میگی. اگه این طلاها نبودن شاید زنداداش آزرا طلاق گرفته بود. اگه بخوام تو خونه شوهرم باشم خودم دلشونو به دست میارم. صاحب اینا هر کی هست باید بهش پسشون بدیم. زنداداش اینا رو یه بار ببین. اینا همه طلاهاته. ببینم که چی بشه. چیزی که از دست آدم رفت رفته دیگه. زنداداش مامان میگه طلا پشتوانه یه دختره. اینا رو که دایی خودش بهت داده بود. موقعی که لازمشون داشتم اینا رو به هم دادی. این از لطفته. اینا امانت توه. واسه همین پس آوردم. میخوای دوباره برگردی خونت؟ میگن وقتی نیت پاک باشه مقصد آسون میشه. به خالد پیام دادم که از اشتباهاتم شرمندم. میخوام برگردم خونه. و بعد؟ خب بعد اون گفت خونه خودته، هر وقت خواستی میتونی برگردی، ولی باید از مامانم معذرت بخوای. چه آدمای خوبیه. واقعا آدمای خیلی خوبیه، وگرنه ما در حقشون خیلی بدی کردیم، ولی بازم اونا در خونشون رو به روم نبستن. در شانس که باز باشه
هیچ دری به روت بسته نمیمونه. برو. امیدوارم خیلی خوشبخت بشی. سلام داداش. علیک السلام. شما باید همسایه جدید ما باشید. بله درسته؟ بله همسایه. اینجا زندگی میکنی؟ آره. کی اومدین؟ اینجا خیلی وقته که خالیه. آره چند روزی میشه. راستش مامانم هم تازه اومده. پس دیدم. حتما پیش ما بیاین. چشم حتما تشریف بیارید. مزاحمتون خوشحال میشیم. شدم. همچنین فعلا. اونو میشناختی؟ چطور مگه؟ این پسره خضر. تو چطور میشناسیش؟ بیا تا برات تعریف کنم. یعنی آزرا؟ مسئله همینجاست دیگه. هنوزم از ترس حرف مردم میخواد خوشحالیشو فدا کنه. ولی اون هنوزم زن شاه میره. شاه نواز فقط روی کاغذه که اونم به جز حقارت چیزی براش نداره. مسکان فراموش کردی که هنوز زن برادرمه؟ نه عزیزم، دارم بهت یادآوری میکنم. اون تنها دختر و تنها یادگار داییته، مثل خواهرت شاه نواز. اصلا فکرم کار نمیکنه. تو همه چی رو میدونستی؟ آره خب بله. و به من هیچی نگفتی. مامان میگفت که چی بشه. خودتون از شرایط بد ما اطلاع داشتی. بعدش هم این عشق ناگهانی. نمیتونستم بهش قولی بدم، نه اینکه میتونستم باهاش ازدواج کنم. چطوری بهتون میگفتم؟ به اون دخترم چیزی نگفتی؟ بهش گفته بودم. خب مستقیم به هم جواب رد داد. میخوام ببینمش. اولین بار پسرم عاشق شده. با دنیا میجنگم که به عشقش برسه.